آقا این درسته خدایی؟ چی بگی آدم؟ مردم هم. نه به خدا مردم نیستم. والا این جایزی دخترم بعد از جمع کرده میگه ببین من بچه‌مون زندگی درست کنم. آقا این درسته؟ اسطوره بچگی هامو دیدم. که این دوتا شرط رو حتما داشته باشن. اول این که بابا کثافت دارم ان پر میکنم. چیه تو خیابونه من؟ این تو بچگیم چون داد این کار را میکنه؟ حتما چون دادی. کرونایی چی ما ندیدیم فقط شنیدیم. همه دارن میگن، رسانه ها دارن تاکید میکنن، میگن همین ما همه شنیدیم. خب مگه حتما با تجربهش کنی قربونت برم تا رعایت کنی؟ دیگه باید ببینی که ندیدیم. بچه ها اینجا کجاست؟ یه مش احمق بیشعور ریختن تو این گروه. یک حسابی ازتون برسم که نفهمید. مانه یکی دیگه سیغه نیزن که او جنده. خدا مرگت بده. عوض خدا مرگت بده. خدای بچه تربیت کردنت. بریم نریم. از اردبیل اومدم. به قرآن مجید، به حضرت علی، به حضرت عباس قسم، من اگه پاس برسه به توپ همه اونجا چرا نزدی تو گل؟ چرا برگردوندی عقب؟ گفت برای اینکه بندازم لاپاش یه دونه پوان. با اون بازی نکن. اوکی؟ بو ان میاد. سیب میخورم. بیا اینو بخور. کاری بخوریش. این محسوس خودت سوسیسه. روزهای عجیبیه دیگه. پوری و جعفری و شهریار فدایی خواستم منو با خط کشمزه. ما تا چیز ما رفتیم تو گل. کباب. چه خبرتونه؟ علیه توش موزه ماما موز. چه احساسی داری؟ احساس خاصی ندارم. خوشحال نیستی مگه؟ نه ورشی ما درس حبیب ساعت 6 صبح بیدار بریم مدرسه. چه احساس خوشحالی داشته باشی؟ آخه من ناراحت شدم. تالخ شده آش نخورده و دهن سوخته بشی؟ چرا سوخته میشه؟ اگه آش داغ که بخوریم نذاریم سرد بشه دهنت خو داغون میشه. بپرم امیر. افتخار شما من میدین خانم وشوکار؟ البته چرا که نه، بفرمایید. ممنون. خوب بود؟ بله که خوب بود. نمره قبولی رو میگیری؟ متشکرم. خانم اجازه میشه ما جواب ندیم؟ خانم من عسکری هستم، یه لحظه میان پیوی. خدا بس دیگه، ما خسته شدیم دیگه. خدایا شکر ای خدا. ببینید این بحثی که فرمود در مورد زمین خاری، این رو توضیح بدم. ببینید اون زمین هایی که خاریده شدن، اون کوه هایی که خاریده شدن با همین اسناد رسمی خاریده شدند. آقای جمشیدی من یه سوال داشتم. آقای دکتر به خاطر دارید از وقتی که در ایران شروع فعالیت کردید چند زوج رو بچه دار کردید؟ دیگه تعدادش گذشته که توی زیاد باشه. این چه لباسی تنته؟ خلبانی. برای چی این لباس پوشیدی؟ خلبانه. خلبانی الان؟ بله. بزرگ شدی دوست داری چیکاره بشی؟ لاستیک فروش. خوش به حالش. خوش به حال. آقا چه رابطه‌ای بین انقلاب ما و حکومت جانی حضرت مهدی هست؟ خیلی هست. زنهای ما گوهرند، جواهرند، دایمندند. من فکر میکنم بزرگامونم اونایی که الان در قید حیات نیستن گریه کردم واسه باشگاه، از جمله خودم. درس که خیلی خوبه. قرار هستش که ما در این مثال دیگه حیات خوبه، اون خوبه، این خوبه. درود به مرامت، درود به عظمتت، درود به هم بزرگیت، به
جسارتت به شجاعتت. دلت نخواد. خوب هستی؟ مرسی. آماده اید آقای زنی؟ خوش اومدید. خیلی خوب. دیشب به منم خیلی خوش اومدم. خیلی خوش آمدی. اگر سلام علیکی هست بفرمایین. به نام خدا سلام عرض میکنم خدمت. خیلی دوست داشتم ولی پیشتون باشم. حالا این کرونای بدم که نمیره منم شما رو بغل کنم و لپاتونم بکشم. شهرام اگه بخوای به شیطونید ادامه بدی اینجا پرونده ها رو باز میکنم ها. فرنود جان چه کارایی رو خودت انجام میدی؟ مثلا میرم دستشویی خودم شوشولمو میشورم. چی کار میکنی؟ ماشین لباسشویی خودت روش. نه اشتباهه. عرقمون درون ریز بود، خیلی بیرون مشهود نبود. عشقش مادرش شاکرت هم عشقم مادرش دوست دارم. چی میگی؟ چی شده؟ اینجوری من یه دفعه گفتم یس. هدت تک دایوز کسکش دارو فوش نمیده، واقعیت ها رو میگه. به چشم ما فوشه، چون درکمون پایینه. هنوز به این منطق نرسیدیم که اونا فوش نیست، واقعیته. یه بارم خودش گفته بود که من هیچ موقع فوش ندادم، ولی اگه من چیزی میگم به چشم شما فوشه، این یه بحث دیگه داره. امیر تتلو هیچ موقع فوش نداد. چی گفت؟ دل من بریدی. ایمان منی. وای کریم مسلمون نیستی تو. اسم چیه؟ علی تو بلدی سوره قرآن یا شعر بخونی؟ نه شما اسمت چیه؟ کلم. چی؟ کلم. کریم؟ جوشواره خیلی هم جای خوبیه. الان خوبه اینجا. یکی شهر چی بود؟ فرایبورگ که نبود، یه چیز دیگه بود ها؟ فرایبورگ اون کیل ولدی. اومد چلو گفتن درست صحبت کن. اناقا چیه؟ آقا یک کفشاری اومد صورت من. خیلی خوشحال آقا یعنی گردش کنی میخ میشه، پهنش کنیم سیخ میشه. بله. بی اسکلت میگن که یه خالی ببند. چی میگه؟ اونم جواب میده توپلو. یه فاضلاب مخصوص برای خودشون زدن. پدرسگا 8 تا بشقاب برنج و کباب و اینا رو میخورن. وقتی میرن خالی بکنن به اندازه 50 تا آدم معمولی اینا معده‌شون پر میشه و خالی میشه. خاک بر سر مفعولتون پدرسگا. ما که ندیدیم. چرا اینقدر خوشگلی؟ خدایا چرا خوشگلی؟ خدا من ببین که موجودای خلق میکنه. راستی مرگم چیه؟ چطور به تو گیر ندادن؟ میتونه از خودشون بپرسی. لوس شوخی نکن، جدی پرسیدم. محتاطا نمیگیرم. حالا شما معتادی؟ بله. یعنی وای به حالت اگر گیرم بیافتی. حمید معصومی نژاد، خبرگزاری صدا و سیما، رام. خرید اومدید برای فروش؟ من همین واسه نگاه کردن اومدم، چون الان که میاد پای من خوشحاله. من در صحنه جنگم. البته من میدونم باشه. شهر به هم میریزم. یعنی الان مولد یه هفته‌ای دادی؟ من شهر به هم میریزم. نه میتونه، نه نیرو انتظامی میتونه جلومو بگیره، نه رئیس جمهور میتونه جلومو بگیره، نه بالاترش. شهر به هم میریزم. من صدا شما رو ندارم. من شما چرا میشنوید من چی میگم؟ نه الان ندارم. الان که شنیدید من پرسیدم شما گفت الان ندارم. نه الان دیدید این موقع که داشتی آقای برسیفو شما دنبال چی هستی؟ من واقعا تاسف میکنم. من ببینم میدم. واقعا اینجوری نیست. من هر چی ببینم میدم، اصلا برام فرق نمیکنه. من هم جنس گرا هستم. کتر چجوری درست میکنی؟ مثلا زعفرونی هم روش میدی یا نه؟ نه من برنجو میشورم. جونم واسط بگه خواهر دیگه به درد نمیخوره این دنیا. ای خدا زیرا خود چیکار کن.
توضیح دادن نشانه ضعف. اصلا مهم نیست ایشون بنده رو دوست داشته باشه نداشته باشه، بنده رو قبول داشته باشه نداشته باشه. هم گوش میدی ایرانی؟ آره مثلا گوگوش خیلی دوست دارم. نه سنتی سنتی. آره شد مشتاق فساد موقع سلام شد. آخه نمیفهمم والله نمیدونم سختی کار از یا نبودم ما نماز دیدیم هیچ کس پیدا نمیکنه. میگم یه عکس هم میگیری؟ عکس هم میگیرم. بشین یه خواهی گوشی بشین عکس بگیر. بای سرشون بخوره ریده بودن. نزنی یا؟ نه نزنی یا؟ نه مامان جان. بابا جان نمیشه آخه بزنی. به کسانی که جمعیت را سرشماری میکنن چه میگویند؟ نفوس و مسکن. کرونا که دیگه این حرفا نیست رفته تمام شده. نه گو مخورن اونا مزخرف. نون همون صحنه که لاپایی زد لایی دیگه هیچ و با عرض تحفظ. کجا؟ اینجا قلعه شمس‌آباد. جمع از خنده تک. شما برای سرنوشت کشورتون تا چه اندازه ارزش قائلید؟ من اونقدر ارزش یعنی دارم، من یعنی خدا سرشاهده نه خودم، من یه فرد یعنی وظیفه خودم که میدونم چون قلبم الان گرفته. اندازه یه ارزن یه پشگل ما براش ارزش قائل نیستیم. یه پشگل تخم بابات هم نبودی، تخم عمت هم نبودی، تخمدان عمت هم نبودی، تخم شوهر عمت هم نیستی، هیچ کدوم اینا نبودی. گو میخوری صدا در میاری. تو که اینقدر تخم نداری گو میخوری صدا در میاری. چونی بی شرف، بی ناموس، بی همه چیز. برات آرزوی سلامتی میکنم که زنده بمونی. ببخشی منظور از نتیجه گیری در بگو بیشور علنگ عوضی آشغال بی تربیت. انسانی و اخلاقی نیست. به جدتون قسمتون میدم دیگه از این کارا نکنی. آقای معلم گیری کوست داخوار. آقا معلم شرمندت هم ببخشید با شما نبودم اشتباه بود. یکی او بالا خونمون داشت بهم حرف زشت میداد جوابشو دادم اشتباهی دستم خود رو ارسالش کردم مگر هیچ با شما نبودم. چی باید تو واسه چی زنده ای؟ اصلا رو چه حساب تو آینه نگاه میکنی هر روز به خود؟ تو اصلا چی؟ چقدر کثافت میتونی باشی تو؟ پشمام خورشیدی پشماتو اپیلاسیون کن. میگن خورشید پشتش به ماست. تا حالا میدونستی؟ نه. پشتش به ماست. اگر برگردیم وش تمام هر چیز زمین اینا را درخت اینا را کوها را میسوزنه. خائن چندش بوم شیطان برای که اینجا بوم و از اینا درست میکنن از بوم چی بوده از این سنگا گل با از اینا بوم از اینا درست میکنن.